ببینید اینجا کمک مضمون فیزیکی فونکسی ابتدایی خیلی که حاصله مضمون فیزیکی حاصله گذاشته بودیم. حاصله ما گفتیم که اگر مسافه حاصله گیریم اگر چیزی میبرم سرعت میبرم و از سرعت حاصله گیریم چیزی میبرم شتاب میبرم. درست می؟ اکنون برعکسش اگر شتاب فونکسی ابتدایی یا اینتگرال گیریم اگر سرعت میبره و از سرعت اگر فونکسی ابتدایی گیریم اگر چیزی میبره وقت مسافه میبرد. مسئله مونده مشق 24 هم نگاه کنید بچه ها. شتاب قانون شتاب داده شدگی ا از ت برابر مینوسی ت گفت که تو مسافه یافت. مسافه کدام وقتنده؟ یعنی که اگر جسم برای شتابی ا از ت برابر مینوسی ت حرکت کند وقتی دو واحدی وقتنده ثانیه می دقیقه می و 4 واحدی مسافه انده و 3 واحدی سرعت انده وای کدام مسافه قانون حرکتی مسافهش چخیر مسافه یافت. فهمید؟ اول ما چون کنیم اول از این چیز فونکسی ابتدایی میگیریم. برای این چون کنیم من مینوسی یک تحت علامت اینتگرال میبریم ت dt فونکسی ابتدایی ت dt چه برابر میشه ت کوادرات تقسیم 2 پیلوسی سی. اگه این دائمی نامعینه لیکن برای این داده شده ها این معین میکنیم. مثلا جایی و ما به چند میمانیم مینوسی 3 جایی ت ما به چند 2 بعد این سی یا مینوسی چند شد مینوسی 1 سی اول جاش رو ماندیم بره قانون صورت معین شدیم. اگه یک بار دیگر این سرعت ما اینتگرال میگیریم فونکسی ابتدایی میگیریم بعد این مسافه مرور اینتگرال گیریم اگر اینتگرال چند برابر شد بچه ها مینوس ت کوب تقسیم 6 مینوسی ت پیلوسی سی دائمی. این سی از روی این داده شده ها معین کردیم چه شد؟ قانونیت مسافه برآمد. نه جسم از روی این قانونیت حرکت میکنه است. مسافه جسم وابستگی مسافه از وقت میخواد است فونکسیش. فهمیدید؟ همین چیزه مشقی بیش هم یک بار حل میکنیم. مشق 24 بیش هم نگاه کنید بچه ها. قانونیت شتاب داده شدگی از ت برابر چند؟ کاسینوسی ت وقتی ابتدایی ما چند؟ پی ایکس نول ما چند؟ و بی نول ما هم چند برابر است؟ نول بر. اینه بینید بچه ها به اهمیت شدید. اول این اینتگرال میگیریم سرعت مبرد و از ت برابری اینتگرالی کوسینوسی ت د چه میمونیم؟ د ت د ایکس نیو د چه میمونیم ت. چوبه که آرگومنت ت کو اینجا انا کو کوسینوس فونکسی ابتدایی گیریم این چه برابر؟ سینوسی ت پیلوسی چه میکنیم؟ سی ت جاش به چه ناورمونیم؟ و نول جاش به چه ناورمونیم؟ تماشا کنیم سینوسی پی نمیخوایم پیلوسی سی برابری چند؟ نول. سینوسی پی ما چند به برابر؟ سینوسی پی ما نول به برابر سی ما یا برابری چند است؟ نول. آیا پلاس مرامز است که سی جاش به چی نمونیم؟ نمیخوایم انا کو ایکس میابیم وابستگی مسافه این اینتگرال سینوسی ت dt سینوسی ت ما اینتگرالش مینوسی سی برابر کاسینوسی ت پیلوسی سی. اکنون جای ت به باور میمونیم قیمتش چند؟ پی مینوسی کاسینوسی پی پیلوسی سی برابری جای ایکس نول به چند آورمونیم با این هم نول. اکنون کاسینوسی پی ما چند به برابر؟ مینوسی 1 بر. این خلاصه شد که مینوس و مینوس پیلوس میشدن 1 پیلوسی سی برابری نول سی برابری مینوسی 1. پس مسافه ما از روی قانونیتی مینوس کاسینوسی ت مینوسی 1 حرکت میکرده است. فهمیدی بچه ها؟ یک بار دیگه من کوتا قاعده های اساسی اینتگرال
گفته میگذارم شما نوشته میگیرید بچه ها. یکم قاعده همین کی قاعده های اساسیش اگر بچه ها تحت علامت اینتگرال را یگان کوفیسیانت باشد ما این کوفیسیانت میتوانیم از تحت علامت اینتگرال چاپ کنیم بیرون براریم m اینتگرالی f از x چیزه dx اما همین دویم قاعده اساسی اینتگرال از بسیار اعضایی سوما مثلا اینو ببین f از x جمعی q از x g از x جمعی مثلا p از x بگذار سه تا فونکسیون داده یا یک چند تا پلوس یا مینوس فرقش نه پلوس مینوس اما برای این چون کنیم هر یک تاش علاوه چون کنیم اینتگرال میدیم اینتگرالی مثلا f از x dx پلوسی اینتگرالی چیزه پلوس باشد پلوس مینوس باشد چیزه g از x dx پلوسی اینتگرالی p از x dx تمامی این قاعده دویمش بود سیوم قاعده اهم اساسی مثلا اینتگرالی فرض کنیم f از kx پلوسی b dx یعنی که ارگومنت ما به نمود kx پلوسی b باشد ما باید چون کنیم یک تقسیم k این اینتگرال میگیریم سونی بگذار f از kx پلوسی b اگر اینتگرال f ما f کلام باشد kx پلوسی b پلوسی چیز افتیم c فهمون بچه ها این سه تا قاعده اهم اساسی از خود کنید حاضر به کفایه است شما میتونید مثال های کتابی درسینده بوده که همیشه چا کنید حل کنید فهمو همین چیز تمام بچه